خدایا ترلانم طوریش نشه. مبارکه دختره. ترلان چی؟ مادر و بچه هر دو سالمن. مبارک باشه. مبارک شدی. الهی شکر خدایا 100,000 مرتبه شکر. به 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 سلامتی. خدا براتون حفظش کنه. تبریک میگم بابا تبریک جان. میگم. تبریک میگم. خدا براتون نگهش داره. میبینی حاج آقا چه بچه خوشگلیه. قشنگ انگار یه ترلان کوچولو دوباره به دنیا اومده. ماشاءالله ماشاءالله. الهی شکر عاقبت بخیر بشی. آمین آمین. آمین. الهی آمین. افضل خدا خانوادت رو تکمیل کرد. الحمدلله. چرا اسمشو انتخاب نکردیم ها؟ هر طور شما صلاح بدین. من قبلا فکر کردم اگه دختر باشه اسمشو نمیخواد به خودتون زحمت بدین. دختر من هر اسمی هم بخوام روش میذارم. فکر کنم شما هم اگه بتونی دخالت نکنی خیلی بهتره. این چه طرز حرف زدن دخترم؟ منو نصیحت نکن بابا. دختر خودم دلم نمیخواد. عقب وایسا دست نمیزنی ها. خوشم نمیاد اینجا باشی. همین الان برو بیرون. حوصله ندارم. به همه بگو برم بیرون. میخوام استراحت کنم.